ماه ذوالحجه هم ماه عجیبی است، ماه دعا، ماه مناجات، ماه یادآوری میقات پروردگار با پیغمبر بزرگ. اوج این حرکت تضرع و دعا و توسل هم روز عرفه است. این بعد از ظهر این یک روز یکی از ساعات بهشته. اگر ما بتوانیم اون رو درک کنیم، بی خود نیست که یک شخصیت مثل حسین ابن علی با اون عظمت اون نصف روز را صرف میکنه با دعا. اونجا شاهد گفتگوی امام بزرگوار و شهیدمون با خدای متعال هستیم. دعای عرفه با اون مضامین بلند، دعای سراسر عشق و شور و سوز در روز عرفه که امام حسین علیه السلام سید الشهدا انشاء فرموده است در مراسم عرفات، نشون دهنده اون روحیه شیدایی و عشق و شوری است که پیروان اهل بیت در یک چنین ایامی باید داشته باشند. حتما سعی کنیم دعا رو به معانیش توجه کنیم، دقت کنیم ببینید چی میگه، نه اینکه چیزی روش فکر کنیم، اینا فکر کردن نمی‌کنه. فقط وقتی حرف میزنیم ببینید داریم با مخاطبی سخن میگیم و معنای کلمه رو بفهمیم یه چیزی. و امام سجاد سلام الله علیه، دعای امام سجاد در روز عرفه مثل شرح دعای امام حسین است. این پسر یک ذیلی، تعبیری، تبیین و شرحی برای کلمات بدن در ذیل دعا و با زبان دعا نوشته. هر اون یک طعم